مهاجرت گذشتن از 7 وادی عطار است. بعضی ها به وادی دوم نرسیده بر می گردند. بعضی ها تا ابد در وادی حیرانی سرگردان می مانند و بعضی از هر 7 می گذرند. نوشتن از مهاجرت مثل نوشتن روی کاغذ بی خط است. برای نوشتن قصت خطوط کاغذ را خیلی دور، خیلی نزدیک اگر تعریف کنی، قصت خواناب و خواندنی نمی شود. شهرهای دیگر دنیا را نمی دانم، اما تورنتو شهر 72 ملت است. 72 ملت مهاجر با عقیده، گرایش، رنگ، زبان و مبدأ متفاوت. همه این دلشدگان به امیدی ترک وطن کردند. هیچ آدمی خانه اش را ولو خانه‌ای روی آب به همین سادگی بی خود و بی جهت رها نمی کند که برود. چراییش برای هر آدمی با دیگری فرق می کند، اما شکی نیست که دلتنگی همیشه با آدم است و همیشه بخش مهمی از آدم جایی در گذشته جا مانده. در اتاق خانه پدری، در زیر درخت گلابی، در بوی پیراهن یوسف یا در قندون جهیزیه مادر، حتی در طعم گیلاس. در خارج همه میوه ها مزه آب می دهند. بماند. مهاجران روز اول که پایشان رسید به فرنگ خواب زده ها هستند که حالا فقط به زندگی و دیگر هیچ فکر می کنند. نگاهشان که میکنی انگار اژدها وارد می شود. روز اول و دوم با رفقا و بی رفقا، لیوان قهوه تیم هورتونز به دست، پای CN تاور و کنار مرسدس عکس همین الان یهویی میگیرند. غافلند از این که روز سوم روز واقعه است. روز سوم تازه به خودشان میآیند، گیج و گنگ و پر از پرسشند. ازشان که بپرسی در دنیای تو ساعت چند است، ساعت روی دستشان وقت تورنتو را نشان می‌دهد، اما ساعت تنشان به وقت جایی است که از آن آمدند. و همانا یاد گرفتن دوباره قوانین رانندگی و چگونه حساب بانکی باز کردن و از کجا خط تلفن و اینترنت گرفتن و هزار کار نکرده و رگبار اطلاعات، آن هم به زبانی جز زبان شکر فارسی، بر سر هر قیصری که ببارد ناغافل تبدیل می شود به همان صمد که به شهر می رود. آن هم شهری که یک کوه ندارد که اقلن مهاجر شمال و جنوب خیابان یانگ، این درازترین خیابان دنیا را پیدا کند، بلکه گم و گورتر از این که هست نشود. آن هم شهری که در آن باد چنان میوزد که مهاجر هر بار با خودش میگوید لاک پشت ها هم پرواز میکنند، حتما دیگر این باد ما را خواهد برد. خدایی نکرده فصل سرما اگر پایش به اینجا رسیده باشد که واویلاست. اینجا برف روی کاجها به طرفت العینی می شود قندیل. فصل زمستان تورنتو فصل کرگدن است. اینجا آدم برفی خود آدم است که تا هم فیها خالدونش یخ زده. توفیر نمی کند مهاجر با دستهای خالی آمده باشد یا گنج قارون. دست برای خرید هر چه که دراز می کند، نون و گلدون یا آینه و شمدون، چشمش به قیمتها که می افتد، اولین کاری که می کند تبدیل دلار به تومان است که همانا دندان مار. و اینجاست که چاره‌ای ندارد جز آن که هرچه سریعتر برود پی یافتن کار، که آن خود حدیث دیگری است. شاید وقتی دیگر برایتان گفتم. همینقدر بدانید که سابقه سالها کار و تحصیل هرچه که روی میز بگذارد فرقی با یک مشت کاغذ باطله بدون تاریخ، بدون امضا نمی کند. مهاجر باید خودش را به آب و آتش بزند و چرخ را از اول اختراع کند. روابط ایرانیان تورنتو نشین آدم را یاد کندو می اندازد. اینجا همه هم دیگر را می شناسند و می دانند زیر پوست شهر چه می گذرد و از همه قصه ها با خبرند و درباره‌اش حرف می زنند. درباره الی، درباره لیلا و سارا و پری و بیتا، درباره جدایی نادر از سیمین. البته اینجا از هر کس که بپرسی حتما یک بار جدا شده، مگر اینکه خلافش ثابت شده باشد. اینجا همانجاست که آن نیمه پنهان آدم آشکار می شود.
مهاجرت یک اتفاق ساده نیست. شب‌های دلتنگی مهاجر شب یلداست و از این همه تنگنا نمی شود گذر کرد مگر اینکه به موقع از خودت پرسیده باشی خانه دوست کجاست و به موقع یافته باشی سوت دلان را که صرف نظر از عقیده، گرایش، رنگ، زبان یا مبدأ دستهایتان برای هم به رنگ خدا باشد تا عصرهای دلتنگی را ختم به شب‌های روشن بکنید و در کنار هم به تماشای فیلمی بنشینید و با صرف یک چای لبسوز و لبدوز و لبریز و لبرنگ در استکانی کمرباریک با یه حب قند از وادی دیگری بگذرید. مهاجرت گذشتن از 7 وادی عشق است که آسان نمود اول، ولی افتاد مشکل‌ها. سیمرغ کجاست؟